وقتی میگن ماشین ناک میزنه یعنی چی؟ یه صدای تیک تیک ریز از موتور میشنوید، ولی اون صدا میتونه نشونه پایان عمر موتورتون باشه. بهش میگن ناک یا کوبش موتور. ولی دقیقاً یعنی چی؟ بیایید به صورت ساده بررسی کنیم. توی موتورهای بنزینی وقتی پیستون میره بالا، مخلوط بنزین و هوا داخل سیلندر باید دقیقاً در زمان مناسب منفجر بشه. اگر این اتفاق زودتر یا دیرتر از زمان درست اتفاق بیفته یا مثلا توی چند نقطه همزمان توی سیلندر شروع بشه، یه اتفاق خطرناک میفته. احتراق کنترل نشده یا همون ناک. این کوبش باعث میشه موج فشار غیرعادی به دیواره سیلندر و پیستون ضربه بزنه. در نتیجه قدرت موتور کاهش پیدا میکنه و به مرور ممکنه به سوپاپ، پیستون، شاتون یا حتی سرسیلندر آسیب جدی بزنه. اما چرا ناک اتفاق میفته؟ دلایل رایجی داره. اولا استفاده از بنزین با اکتان پایین، دوما داغ شدن بیش از حد موتور، سوما اشتباه بودن تنظیم جرقه و چهارم نسبت تراکم خیلی بالا در موتور. اگر صدای تقتق فلزی یا کاهش کشش موتور رو حس کردید، ممکنه دچار ناک شده باشید. توی این حالت بهتره با ماشین رانندگی نکنید و سریعا اون رو پیش یک مکانیک یا نمایندگی ببرید.